سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز با هم میخوایم راجع به این که چه مقدار ارز میتونید از ایران خارج کنید یا برای فرانسه یا بقیه کشورها میتونید با خودتون ارز داشته باشید. سایت یکی از سایت های ایران رو اگه چک کنیم نوشته سقف انتقال پول از خارج توسط مسافران 5000 یورو، یعنی هر فرد میتونه هر بار 5000 یورو با خودش داشته باشه وقتی میره خارج و تا 10,000 یورو میتونه وارد بکنه، با خودش همراه خودش بیاره ایران. اگه طلاست به میزان 150 گرم طلا، نقره و پلاتین میتونه با خودش داشته باشه. اگه ارز و اوراق بهادار هم دارید همون تا سقف 5000 میتونید با خودتون از ایران خارج کنید و 10,000 وارد کنید. معمولا اینجا برای فرش و زعفران و اینا هم نوشته. معمولا برای من یا دوستان پیش نیومده که چک بکنن چقدر یورو همراهتون هست وقتی به صورت دانشجویی خارج میشید، چون که همونطور که میدونید 5,000 یورو خیلی کمه برای یک سال، مخصوصا ماه اول که شما باید هزینه اجاره خونه یا خوابگاهتون رو 2 تا 3 برابر پولی که هر ماه باید بدید رو پرداخت بکنید و یه سری وسایل لازم دارید که معمولا اگه پاریس نباشید توی شهرهای اطراف باشید یا بقیه سایر شهرهای نرمال فرانسه که هزینه‌اش زیاد نیست، احتمال اینکه تا 1500 هم 2 ماه اول خرج بشه وجود داره. برای همین اون مقدار 5000 واقعا مقدار کمی هست برای یک سال و حتی سقف پولی که شما باید به همراه داشته باشید برای اینکه تیتر دو سژور بگیرید برای سال آیندهتون و سفارت رو قانع کنید که بهتون ویزا بده، حداقل 650 رو باید برای ماهی باید 650 داشته باشید، یعنی 7800 باید همراهتون باشه که برای یک سال حداقل هزینه‌ایه که استفاده میشه. من ندیدم گیر بدن، ولی بازم گفتم بستگی به شانس طرف داره. توصیه من اینه که پولاتون رو اصلا توی چمدون نذارید، به این دلیل که خیلی پیش اومده وقتی که چمدونا رو پرت میکنن یا رو هم میذارن میشکنه و اگه بیمه نداشته باشید، بیمه هم داشته باشید، خیلی کم پیش میاد که خسارتی بهتون پرداخت بکنن، چون همون لحظه باید اگه چمدونی شکست توی فرودگاه عکس بگیرید و اینکه بیمه شده باشه یا نشده باشه و چقدر خسارت بدن، چقدر دوندگی داشته باشه، سطح زبانتون چجوری باشه، بتونید چقدر حوصله به خرج بدید و بحث کنید باهاشون، چون معمولا اینجا کارهای اداری خیلی یواش پیش میره. پس اینکه پولتون رو توی چمدون بذارید یا طلاتون رو توی چمدون بذارید یا وسیله با ارزش مثلا لپتاپ رو، خیلی کار منطقی نیست و میتونید 10 کیلو توی کولتون با خودتون ببرید بالا، بستگی اونم باز به پرواز داره. سعی کنید، من توصیهم اینه که 2 تا ساک کوچولو با پارچه با خودتون داشته باشید، چون منطقی نیست که همه پولاتون رو توی جیبتون بذارید. سعی کنید یا توی جیبای مختلفتون مقادیر مختلفی پول بذارید یا اینکه 2 تا پاکت کوچولو یا چند تا پاکت کوچولو درست کنید و زیر لباستون توی جاهای مختلف پولاتون رو بذارید. همونطور که قطعا میدونید توی پاریس دزد زیاده
و خیلی باید مواظب باشید توی فرودگاه و وقتی هم که قطار میگیرید باز برید شهرتون باید مواظب باشید، مبلغ زیادی همراهتونه. من شنیدم برای چند نفر پیش اومده روز اول پولشون رو دزدیدن، پس سعی کنید مواظب باشید. محدودیتی اگه نداشته باشه و گیر ندن بهتون توی فرودگاه ایران، توی فرودگاه فرانسه کسی اصلا هیچ وسیله‌ای رو کنترل نمیکنه، یعنی نه بارتون نه چیزای دیگه، نه مقدار پولی که همراهتونه کسی کنترل نمیکنه. برای ایتالیا کنترل میکنن نقدی از 1000 یورو نباید بیشتر همراهتون باشه، اونم وقتی که به مسافرت میرید توی مرز کنترل میکنن، اونم بازم بستگی داره، شاید مأمور اون روز دوست داشته باشه کنترل کنه، چیزی نیست که همیشه پیش بیاد. بر من یک بار پیش اومده توی مرزهای دیگه، اصلا مرز کشورهای دیگه چنین چیزی اصلا پیش نیومده. در فرانسه کسی اصلا وسایل رو کنترل نمیکنه، با خیال راحت میتونید هر مبلغی که میخواهید رو وارد کنید. برای نروژ شما پول رو به حساب دانشگاه میفرستید، وقتی که رسیدید دانشگاه به حساب خودتون پول رو میریزه، محدودیتی نداره و پولشویی محسوب نمیشه. برای حساب باز کردن محدودیت دارید خیلی شدید، چون که برای ایرانی خیلی سخت حساب باز میشه، حساب بانکی. دوما اینکه به دلیل اینکه مبدأ پول مشخص نیست و ترس از پولشویی دارن، برای همین اگه مبالغ زیادی رو به حسابتون انتقال بدید، خطر این هست که بانک باهاتون تماس بگیره و ازتون بخواد که حسابتون رو ببندید. معمولاً زیر 2000 باز هم 2000 هم ریسک هست، یعنی ریسک این رو داره که اگه 2000 توی حسابتون یک جا واریز کردید، بانک زنگ بزنه و ازتون دلیل و منبع این پول رو بپرسه. معمولاً 500 یورو واریز کنید که مشکلی پیش نیاد. واریز هم به این صورته که یا خودتون نقدی که پول رو آوردید 500 یورو هر 2 هفته یک بار 500 یورو رو توی دستگاه خود پرداز بانک یه سری پاکت هست مینویسید چند یورو هم میخواید توی حسابتون بریزید، شماره حساب رو باید وارد کنید، تعداد مثلا اسکناس های 50 یورویی چند تاست، تعداد 20 یورویی ها چند تاست، تعداد 10 یورویی ها چند تاست، اینا رو همه رو پاکت می‌نویسید، پاکت رو توی دستگاه میذارید. روز اول اگه براتون سخت بود میتونید از کارمند ساعتی که بانک بازه برید اونجا و از کسی که اونجاست خواهش کنید که بهتون کمک کنه. سعی کنید 2 هفته یک بار 500 یورو رو واریز کنید، بیشتر سعی کنید نشه. بیشترم شد بازم از 2000 حتما کمتر بشه. من با دوست هندیم رفتم، برای ایشون تا 5000 اوکی بود که واریز کنن در یک ماه، ولی خب اینجوری بود که ایشون بانک بین‌المللی داشتن، یعنی از هند میتونستن انتقال بدن به حساب فرانسهشون و هیچ مشکلی نبود. ولی برای ما که تحریم هست ایران و هیچ گونه پولی اجازه ورود به فرانسه و حساب بانکی فرانسه رو نداره از مبدأ ایران، و باز کردن حساب حتی برای یک دانشجویی که از ایران اومده خیلی کار سختیه. پس باید مواظب باشیم که بهانه‌ای دستشون ندیم تا حسابمون رو ببندن. سقف خرج پول معمولاً میتونید سقف اینکه چقدر میخواید پول رو خرج کنید مشخص کنید توی بانک. معمولاً بسته به بانک هزینهش متفاوته.
بعضی از بانک‌ها 2 یورو میگیرن، سقف خرج کردن پول رو افزایش میدن. مثلا برای کسی که دانشجوه سقف خرج پول توی یک ماه 1500 یوروه. اگه از 1500 بیشتر بخواید خرج کنید توی یک هفته خودپرداز بهتون هیچ پولی نمیده و شما باید یک هفته صبر کنید تا دوباره رفرش بشه سیستم و هفته بعد 1500 از حسابتون خارج کنید. کلا برای هر فردی، چه دانشجو چه غیر دانشجو، هفته بیشتر از 1500 از خودپرداز نمیشه گرفت، مگه اینکه نامه بنویسید شخصا برید بانک و توضیح بدید که برای چه کاری میخواید این پول رو استفاده کنید. از بانک رولوت نقل و انتقال پول بیشتر از 3000 یورو یا دلار نباید باشه. بیشتر از 3000 بهتون اخطار میدن و شما نمیتونید این کار رو انجام بدید. نقل و انتقال پول برای رولوت اگه آخر هفته نباشه، رولوت یا وایز بستگی داره چه بانک اینترنتی بخواید استفاده کنید. برای بورس و قمار رو من اطلاع ندارم، ولی بر رولوت اگه توی هفته باشه، همون لحظه‌ای که پول رو میفرستید از حسابتون کسر میشه و به حساب دوستتون واریز میشه یا به حساب جایی که میخواید اون پول رو بفرستید. اما اگه آخر هفته باشه، جمعه عصر باشه یا شنبه باز باید تا روزی که بازه یعنی دوشنبه صبر کنید، بعد مبلغ واریز میشه. برای بانک های فیزیکی مثل سوسیته ژنرال یا BNP پاریبا یا بقیه بانک ها معمولا 3 روز کاری باید صبر کنید، چه برای واریزی حقوقتون، چه برای اینکه خودتون اگه پولی به حساب خودتون میریزید، بعد 3 روز این پول میاد به حسابتون. بازم این بستگی به بانک و سیستمش داره. مثلا اگه توی پاریس توی بانک پیشرفته این مبلغ رو واریز کنید، خودتون به صورت پول نقدی رو بذارید توی حسابتون، احتمال داره همون لحظه سیستم بشماره و روی حسابتون مبلغ اضافه شده رو ببینید. توی شهرهای کوچیک همون 3 روز طول میکشه، مخصوصا اگه قانونشون سخت‌تر باشه و بگن که شما توی بانک ما توی شعبه‌ای که الان اومدید حساب ندارید، مثلا توی شعبه دیگه توی خیابون دیگه حساب دارید. از فرانسه به ایران اصلا نمیتونید هیچ انتقالی صورت بدید. راه‌های انتقال پول اینجوریه که یا دوست ایرانی تو شهری که هستید پیدا میکنید و ازش خواهش میکنید که میتونید مثلا یورو نقدی بهشون بدید و اونا به خانوادهشون بگن که تومن به حساب خانواده شما بریزن، یا مثلا شما تومن بریزید به حساب خانواده اونا و ایشون توی فرانسه یورو به شما تحویل بده. اینطوری میشه. راه دیگه‌ش یه سری کانال تلگرامیه که افراد مینویسن، قیمت خرید و فروششون رو میذارن. مثلا میگن که من اینقدر میخوام بفروشم، مثلا میخوام 60,000 بفروشم و 350 یورو 60,000 تومان میخوام بفروشم، 350 برای 1 یورو 60,000، 350 یورو من میخوام بفروشم. یا قیمت خرید رو میذارن و همونطور که میدونید قیمت خرید و فروش متفاوته، حتی توی صرافی و توی اون سری کانالای تلگرام هم متفاوت خواهد بود.
هر فردی قیمت خودش رو اعلام میکنه و بستگی به خودتون داره چقدر اعتماد بکنید. من نمیتونم توصیه کنم که از این سری کانال ها استفاده کنید، چون هیچ وقت این کارو نکردم و نه چیز بدی راجبش شنیدم نه چیز خوبی، ولی خب میدونم که چنین کانالی هست. یک سری کانالای دیگم هست بچه های شهر خودتون زدن، مثلا اگه استراسبورگید بچه های استراسبورگ زدن یا بچه های پاریس زدن. میتونید نقدی برید، فردم شاید نشناسید، هم با هم آشنا میشید، هم میتونید مبلغی که مثلا میگید که من الان 1000 یورو میخوام و همون خانواده نقل و انتقال پول رو میدم، یا اینکه دوستتون توی دانشگاه دیگه است توی کشور دیگه، میتونید باهاش تماس بگیرید و ایشون به حساب رولوتتون یا وایزتون یا بانک های فیزیکیتون مبلغ رو بفرسته. توصیه میکنم اگه قراره پولی به حساب بانک فیزیکیتون بیاد، حتما با مشاورتون تماس بگیرید، بهشون اطلاع بدید، بگید که من مثلا دوستم رفته کنفرانس، هزینه کنفرانسشو من دادم، این مبلغ قبلا ماه قبل از حسابم کسر شده، الان همون دانشگاه میخواد این مبلغ رو به حساب من دوباره واریز کنه. دلیلش رو برشون توضیح بدید و در جریانشون بذارید که برشون اوکی باشه که این مبلغ قراره به حساب شما بیاد، و اگه اوکی نبود براشون همون موقع بهتون میگن. مثلا اگه شما بخواید الان 3000 یورو به حساب یک فرد دیگه ای بفرستید، مثلا اجاره خونه ای رو میخواید توی آمریکا اجاره کنید، اجارهش 2000 یورو ماهانه و این رو میخواید به بانک فیزیکیتون انتقال بدید که الان میخواید 2000 یورو از حسابتون به حساب این شخص فرستاده بشه. اگه بانکتون گفت نه این کار رو نمی کنیم، پیگیریش نشید، چون این ریسک هست که حسابتون بلوکه بشه یا ببندن یا بهتون بگن که بیاید پولتون رو بردارید و ما نمیخوایم شما دیگه مشتری ما باشید. مواظب این سری چیزها باشید حتما. از ایران که اصلا کلا واریزی نمیشه. اینکه صرافی بتونه واریز کنه یا نه احتمالش هست که اوکی باشه، ولی بازم این نکته رو در نظر بگیرید که اگه مبلغ زیادی واریز بشه به حسابتون، مبدأش مشخص نیست و اینکه دردسر براتون پیش بیاد هست. سعی کنید بر خودتون دردسر اونم با بانک پیش نیارید، چون که باز کردن یه حساب دیگه خیلی سخت میشه. کانال تلگرام هست، کانال واتساپ هست برای اینکه چیز کنید، پول رو چنج کنید. و یه چیز دیگه، بعضی بانک ها، همشون نه، بستگی به شعبه داره و بستگی به اون خیابونی داره که شما میرید. بعضیاشون یه نامه میخوان که شما چه مقدار پول رو آوردید و به چه علت آوردید. اگه مثلا پستاکید و از ایران بهتون 6000 فاند دادن که برای یک مدت مشخص اینجا تحقیق بکنید، یا دکترا هستید یا هر چیز دیگه، یه کاغذی داشته باشید که به بانک، اونم باز گفتم شرایط هر بانک متفاوته، شاید بانکی ازتون این رو نخواد، ولی خب بانک هایی هم هستن که این کاغذ میخوان که مشخص بکنن مبدأ این پول چیه، که پولشویی نیست و بر چی قرار مصرف بشه، که هزینه تحقیقتونه یا اینکه دانشجویید و میخواید درس بخونید یا هر چیزی. این رو هم داشته باشید. این نکته هم گفتم که
در هیچ صورتی سقف سقف پول رو توی اپلیکیشنتون، سقف مقدار اینکه توی هفته و ماه چقدر میتونید خرج بکنید توی اپلیکیشن مشخص شده. خودتون میتونید یه کوچولو تغییرش بدید، ولی اگه مسافرتی پیش اومد که مجبور شدید بیشتر از اون مقداری که مشخص شده خرج کنید، حتما قبلش با بانک تماس بگیرید، بهشون اطلاع بدید که به چه دلیلی میخواید برید کجا و اینکه بیشتر از اون مقداری که سقفش مشخص شده رو شما لازمه که از حسابتون بردارید یا خرج کنید توی مسافرت. معمولاً با کارت کشیدن مشکلی پیش نمیاد. اینکه به کشوری مسافرت کنید که یورو نداشته باشه و تبدیل بکنید پولتون رو از بانک فیزیکی، یک مقدار هزینه تبدیل بیشتر میشه. حتما سعی کنید از رولوت استفاده کنید و قبل اینکه مسافرت کنید یوروتون رو به واحد پول اون کشور توی سیستم اکسچنج کنید و سعی کنید با اون پول اون کشور خرید کنید که مجبور نشید اونجوری یک دفعه پول عوض کردن نرخ ارز رو میدید و تمام میشه. ولی اگه این کار نکنید، هر بار که خرید میکنید مجبورید هزینه تبدیل یورو به واحد پولی اون کشور رو هم پرداخت کنید. این هزینه برای بانک رولوت و وایس کمتر از بانک فیزیکیه که بانک فیزیکی هم بسته به کشوری که میرید و بسته به مقدار خریدتون برای هر بار خرید، حتی اگه یه بلیت اتوبوس بگیرید، یه بطری آب بگیرید، یه غذایی سفارش بدید و بخواید حسابش کنید، و هر بارش مقدار هزینه جابجایی پول رو ازتون میگیره. پس حتما اگه براتون مهمه اقتصادی سفر کنید، قبلش پول رو تبدیل کنید و حتما از رولوت و وایز استفاده کنید به جای اینکه صرافی رو پیدا کنید، چون اینجوری خیلی براتون بصرفه تره. نکته دیگه، حتما سعی کنید یورو با خودتون بیارید، چون بانک برای دلار هزینه بیشتری میگیره که نگهداریش بکنه و چون واحد ارزیشون نیست و هم هزینه بیشتری داره برای نگهداریش، هم ممکنه بعضی از بانک‌ها قبول نکنن. همین که اگه ببرید صرافی و بخواید حساب عوضش کنید دلار رو به یورو، احتمال این وجود داره که بعضی صرافی‌ها هزینه جابجایی پولشون بیشتر باشه. مثلا من برای تبدیل یورو به دلار برای 1000 یورو میخواستم به دلار تبدیلش کنم، 200 یورو فقط هزینه جابجایی پول، هزینه تبدیل ارز رو دادم و یک مقدار ضرر کردم. اگه قبلا میدونستم که رولوت با هزینه خیلی کمتر، شاید 10 یورو بتونه 3000 یورو رو تبدیل کنه، این کار رو میکردم، چون خیلی هزینه خیلی بصرفه تره. ولی خب بازم این خطر هست که شما نمیتونید پول به رولوتتون بفرستید، چون بانک فیزیکی نیست، آبر بانکی وجود نداره. برای همین پولی که با دلار میارید اینجا نمیتونید به حساب رولوتتون بفرستید که باز تبدیل به یورو بکنید. همون ایران سعی کنید یورو بیارید، به صرفه تره، کمتر ضرر میکنید، ریسکش کمتره و مطمئن تره. امیدوارم که به سوالاتون جواب داده باشم. اگه بازم سوالی پیش اومد یا نکته چیزی بود که من جا انداخته بودم بپرسید. روز خوبی رو براتون آرزو میکنم. خدا نگهدار.